به نام خالق هستی. اثر مرکب. فصل 4. پارت 1. تکانش. میخواهم یکی از دوستان بسیار خوبم را به شما معرفی کنم. این دوست که به بیل گیتس، استیو جابز، ریچارد برانسون، مایکل جردن، لانس آرمسترانگ، مایکل فیلیپس و خیلی از آدم‌های فوق‌العاده موفق دیگر خیلی نزدیک است. چنان اثری روی زندگیتان می‌گذارد که هیچ چیز دیگری چنین اثری ندارد. می‌خواهم شما را با تکانش آشنا کنم، یا همانطور که دوست دارم صدایش بزنم، تکانش بزرگ. بدون شک تکانش بزرگ یکی از قدرتمندترین و مرموزترین نیروهای موفقیت است. تکانش را نمیتوانید ببینید یا احساس کنید، ولی وقتی به آن دست پیدا می کنید خودتان متوجه حضورش می شوید. نمیتوان انتظار داشت که تکانش در هر موقعیتی از راه برسد، ولی وقتی خودش را نشان داد، وای! تکانش بزرگ می تواند شما را پرتاب کند به سوی موفقیت. وقتی تکانش را همراه خود دارید، دیگر تقریباً هیچ راهی وجود ندارد که کسی بتواند به شما برسد. به خاطر شروع این فصل هیجان زده هستم. وقتی ایده های مطرح شده در ادامه این فصل را به کار گیرید، نتیجه نهاییتان هزاران بار بیشتر از هزینه‌ای خواهد بود که برای خرید این کتاب پرداخته اید. جدی میگویم، این ایده ها بزرگ و مهم هستند. مهار قدرت تکانش بزرگ. اگر فیزیک دوره دبیرستان یادتان باشد، حتما یادتان است، نیست؟ قانون اول نیوتن را به یاد می آورید که به آن قانون اینرسی هم گفته می شد. اجسام ساکن تمایل به سکون دارند مگر اینکه نیروی خارجی بر آنها اعمال شود. اجسام متحرک تمایل دارند به حرکتشان ادامه دهند مگر اینکه چیزی مانع تکانش آنها شود. به عبارت دیگر، خوره‌های تلویزیون تمایل دارند که خوره تلویزیون باقی بمانند. آدم‌های موفق یعنی کسانی که به آهنگ موفقیت دست یافتند، با جدیت به تلاششان ادامه می‌دهند و در نهایت به موفقیت‌های خیلی بیشتری می‌رسند. ایجاد تکانش راحت نیست، ولی به محض اینکه آن را به وجود آوردید باید مراقب باشید. آیا از دوران کودکیتان بازی چرخ و فلک یادتان مانده؟ با چند نفر از دوستانتان دور هم جمع می شدید و به سختی چرخ و فلک را می چرخاندید، اما بعد همانطور که مشغول چرخاندن چرخ و فلک بودید آواز می خواندید. شروع کار همیشه کند بود و سخت. اولین قدم یعنی به حرکت درآوردن چرخ و فلک ساکن همیشه سخت‌ترین مرحله بود. مجبور بودید آن را بکشید و هل دهید. چهرهتان در هم می رفت و ناله و شکایت می کردید، اما با تمام وجود تلاش می کردید. اولش به نظر می رسید که این طوری موفق نمی شوید. در نهایت پس از تلاش زیاد و طولانی موفق می شدید. به آن کمی سرعت دهید و همراهش بدوید. با وجود اینکه آن را به حرکت درآورده بودید و دوستانتان با صدای بلند تشویقتان می‌کردند، برای اینکه به سرعت دلخواه برسید مجبور بودید با سرعت بیشتری بدوید و همانطور که با تمام قدرت می‌دویدید آن را پشت سرتان می‌کشیدید. سرانجام موفق می‌شدید. روی چرخ و فلک می پریدید و به دوستانتان ملحق می شدید و از برخورد باد با صورتتان و تماشای دنیای اطراف که تبدیل به دایره های رنگی شده بود لذت می بردید. بعد از مدتی وقتی سرعت چرخ و فلک کم می شد بیرون می پریدید و دوباره همراه آن می دویدید تا سرعتش بیشتر شود و دوباره روی آن بپرید. به محض اینکه چرخ و فلک به سرعت مناسب می رسید و به تکانش کافی دست می یافت، در حرکت نگه داشتن آن آسان می شد. پذیرش و اتخاذ هر تغییری به همین صورت است. شما با برداشتن یک قدم کوچک و انجام یک عمل در هر زمان شروع می کنید و پیشرفتتان
آرام و آهسته است، اما به محض اینکه عادت تازه شکل گرفته تان شروع به تأثیر گذاری کرد، تکانش بزرگ هم به شما ملحق می شود و موفقیت و نتایجتان به سرعت مرکب می شوند. وقتی یک موشک فضاپیما به آسمان پرتاب می شود، اتفاقی مشابه رخ می دهد. شاتل فضایی در چند دقیقه اول پرواز نسبت به زمان باقی مانده از سفرش سوخت بیشتری مصرف می کند. چرا؟ چون مجبور است بر نیروی کششی جاذبه زمین غلبه کند. وقتی این کار را انجام داد، می تواند به راحتی در مدار زمین شناور بماند. قسمت سخت ماجرا جدا شدن فضاپیما از زمین است. روش‌های قدیمی و رفتارهای شرطی گذشته درست مثل اینرسی، چرخ و فلک یا کشش جاذبه زمین هستند. هر چیزی فقط می‌خواهد در حالت فعلیش باقی بماند. برای شکستن اینرسی و به حرکت درآوردن خود جدیدتان انرژی خیلی زیادی می‌خواهید. اما وقتی به تکانش مناسب برسید، تقریباً شکست ناپذیر می‌شوید. و خیلی سخت است که متوقف شوید و با اینکه در آن لحظه به مراتب کمتر تلاش می کنید، با این حال نتایج بهتر و بزرگتری به دست می آورید. آیا تا به حال شگفت زده نشده اید که چرا افراد موفق به موفقیت‌های بیشتری می رسند؟ ثروتمندان ثروتمندتر می شوند. آدم‌های خوشحال خوشحالتر و آدم‌های خوششانس بیشتر خوششانسی می آورند. آنها به تکانش دست یافتند. وقتی به تکانش برسید، بی‌وقفه شما را جلو می برد. اما تکانش در هر دو سمت این معامله عمل می کند و می تواند به نفع شما یا علیهتان باشد. از آنجایی که اثر مرکب همیشه مؤثر است، اگر عادتهای بدتان به حال خودشان رها شوند، نیرویی ایجاد می کنند که شما را به قعر شرایط و عواقب شوم غیر قابل کنترل می فرستند. این همان چیزی است که در فصل اول کتاب دوستمان براد تجربه اش کرد. با چند عادت بد کوچک 33 پوند به وزنش اضافه شد و به خاطر تکانش منفی ناشی از آن عادتهای بد در کار و زندگی زناشوییش مشکلات و اضطراب فراوانی برایش به وجود آمد. قانون اینرسی میگوید اجسام ساکن میخواهند ساکن بمانند. اینجایی است که اثر مرکب علیه شما عمل میکند. هرچه زمان بیشتری را روی کاناپه بنشینید و سریال ها و برنامه های تلویزیونی را تماشا کنید، بلند شدن و حرکت کردن برایتان سخت‌تر می شود. پس بیایید همین حالا شروع کنیم. چگونه می توانید تکانش بزرگ را به زندگیتان فراخوانید؟ شما خودتان به وجودش می آورید، آن هم با انجام کارهایی که قبل از این درباره‌شان صحبت کردیم. یعنی 1. انتخاب‌ها و تصمیم‌های جدید بر اساس اهداف و ارزش‌های اصلیتان. 2. به کار بستن آن انتخاب‌ها از طریق رفتارهای مثبت و سازنده. 3. تکرار کافی آن اقدامات و اعمال مثبت برای به وجود آمدن عادت‌های جدید. 4. تبدیل رویه‌ها و ریتم‌های رفتاری به کارهای منظم روزانه. 5. ثابت قدم و پایدار ماندن برای یک دوره به اندازه کافی طولانی. بعد تکانش بزرگ سراغتان می آید که اتفاق خیلی خوبی است و شما عملاً توقف ناپذیر می شوید. مایکل فیلیپس را یادتان هست؟ همان شناگری که در المپیک تابستانی 2008 پکن 8 مدال طلای افسانه‌ای گرفت. چگونه این کار را انجام داد؟ با کار و تلاش زیاد همراه مربیش باب بومن توانست در یک دوره 12 ساله استعدادها و مهارت‌هایش در این رشته را تقویت کند. آنها رویه‌ها و ریتم‌های رفتاری مشخصی را ایجاد کردند و پایداری و ثبات را در عملکردهایش گسترش دادند
و همین موضوع فیلیپس را برای گرفتن تکانش مناسب در زمان درست بازی‌های المپیک آماده کرد. این رابطه همزیستی فیلیپس و بومن به خاطر بلند پروازی و پیشبینی پذیراییش و گستره‌ای که دارد یک جورهای افسانه‌ای است. بومن چنان ثبات و مداومتی را در تمرینات به وجود آورده بود که یکی از شفافترین خاطرات فیلیپس این است که بومن به او اجازه داده بود تا تمرینش را فقط 15 دقیقه زودتر تمام کند تا در مراسمی شرکت کند. فقط همین یک بار در 12 سال. تعجبی ندارد که فیلیپس در استخر شنا اینقدر شکست ناپذیر شد. احتمالاً شما یا یکی از دوستانتان آیپد دارید. آیا تا به حال به سیر تکاملی که باعث حضورش در جیب‌هایتان شده است فکر کرده ای؟ شرکت اپل مدت‌ها قبل از عرضه آیپد به بازار وجود داشت، در حالی که کامپیوترهای مک همیشه طرفداران بسیار وفادار خود را داشتند. آنها هنوز هم بخش کوچکی از سهم بازار کامپیوترهای شخصی را در دست دارند. آیپد اولین MP3 پلیر بازار نبود. در واقع اپل دیر وارد این بازی شد، اما آنها عواملی قدرتمند برای ادامه کار داشتند. ثبات و پایداری در تلاششان برای حفظ وفاداری مشتریان، تعهد شفاف و مستحکم برای کیفیت بالا، طراحی نوآورانه و مبتکرانه و کاربرد راحت. آنها MP3 پلیرهایشان را ساده، جذاب و با کاربرد راحت ساختند و از طریق کمپین‌های تبلیغاتی سرگرم کننده و مبتکرانه به بازار عرضه‌اش کردند و موفق شدند موفقیتشان خیلی ها را ناراحت کرد. ولی آیپد موفقیت یک شبه نبود. در سال 2001 که اپل آیپد را عرضه کرد، آنها از نرخ رشد درآمد 30% سال قبل به نرخ منفی 33% رسیدند. سال بعد یعنی سال 2002 باز هم نرخ رشد درآمدشان منفی بود، منفی 2% در سال. اما در سال 2003 نرخ رشدشان 18% بود. در سال 2004 نرخ رشد دوباره به حدود 33% رسید. در سال 2005 آنها به تکانش دست پیدا کردند و اپل یک باره به نرخ رشد درآمد 68% رسید و در حال حاضر بیش از 70% از سهم بازار MP3 پلیر را در دست دارد. همانطوری که می‌دانید از آن زمان تکانش بزرگ به آنها کمک کرده است تا بر بازار تلفن‌های هوشمند با آیفون و پخش موسیقی دیجیتال با آیتیونر حاکم شوند. در ضمن این تکانش باعث تجدید حیات و رشد در بازار اصلیشان یعنی کامپیوترهای شخصی شده است. با بودن تکانش بزرگ در کنارشان تعجب نمی کنیم که در سایر بازارها هم توسعه پیدا کنند. گوگل هم برای مدتی یک موتور جستجوی کوچک بود و برای زنده ماندن می جنگید، اما امروز بیش از 60% سهم بازار جستجوی اینترنتی را در اختیار دارد. یوتیوب فضای به اشتراک گذاری ویدیو در فوریه سال 2005 ایجاد شد و در نوامبر همان سال به طور رسمی راه افتاد، اما اصلاً وبسایت پربازدیدی نبود تا اینکه برنامه کوتاهی که به صورت زنده از شبکه NBC پخش شده بود در این وبسایت آپلود شد و خیلی از مردم برای دیدن آن برنامه به یوتیوب هجوم بردند. آن ویدیو به صورت ویروسی دیده شد و قبل از اینکه شبکه NBC تقاضا کند آن را از وبسایتشان بردارند بیش از 5 میلیون بازدید کننده داشت. پس از آن دیگر هیچ جور نمیشد آنها را گرفت. آنها به تکانش دست پیدا کرده بودند. امروز یوتیوب مالک بیش از 60% سهم بازار اشتراک ویدیویی است. گوگل خودش را به 2 بنیانگذار جوان یوتیوب رساند و 1.65 میلیارد دلار برای خرید تکانششان
پرداخت. مایکل فیلیپس، اپل، گوگل و یوتیوب چه چیز مشترکی دارند؟ آنها قبل از دستیابی به تکانش و بعد از آن کارهای مشابهی انجام می‌دادند. عادتها، رویه‌ها، نظم و انضباط و ثبات و پایداریشان کلیدهایی بودند که درهای تکانش را روی هر کدامشان باز کرد و وقتی تکانش بزرگ خودش را به آنها نشان داد، غیر قابل توقف شدند. قدرت رویه ها. بعضی از بهترین نیت ها و اهداف ما به این خاطر شکست می خورند که سیستم اجرایی مناسبی برایشان نداریم. برای حل این مشکل، نگرش ها و رفتارهای جدیدتان باید در رویه های روزانه، هفتگی و ماهانه گنجانده شود تا باعث تغییرات واقعی و مثبت شوند. یک رویه عملی است که هر روز حتما انجامش می دهید، طوری که سرانجام مثل مسواک زدن یا بستن کمربند ایمنی آن را به طور ناخودآگاه انجام دهید. مثل بحثمان در فصل عادتها، اگر هر عملی را که با موفقیت انجام می دهید به دقت بررسی کنید، متوجه می شوید که احتمالاً یک رویه را برای آن در پیش گرفته اید. این رویه ها با غیر ارادی کردن و اثر بخش کردن اعمالمان تنش‌ها و فشارهای زندگی را کم و زندگی را آرام می‌کنند. برای رسیدن به اهداف جدید و ایجاد عادتهای جدید لازم است رویه‌های جدیدی را برای پشتیبانی از اهدافتان ایجاد کنید. هرچه هدف بزرگتر باشد، رویه‌هایمان باید سخت‌تر و شدیدتر باشند. تا حالا این سوال برایتان پیش نیامده است که چرا اردوگاه‌های آموزشی نظامی اینقدر سخت هستند، جایی که وظایف نبستن کوچکی مثل مرتب کردن تخت خواب، برق انداختن پوتین‌ها یا خبردار ایستادن بیش از حد مهم هستند. ایجاد رویه‌ها برای آماده کردن سربازان جهت مبارزه از مؤثرترین روش‌هایی است که در آن سربازان عملکرد کارآمد، مثمر ثمر و قابل اطمینان برای فشارهای شدید را به دست می‌آورند. این رویه‌های بظاهر ساده که در دوره آموزش مقدماتی اجرا می‌شوند، آنقدر دقیق هستند که فقط در مدت 8 تا 12 هفته نوجوانان نازک نارنجی ترسو و شلخته را به سربازانی با اعتماد به نفس، بی‌پروا و مأموریت پذیر تبدیل می کند. رویه های آنها آنقدر خوب و دقیق تمرین داده می شوند که این سربازان جوان می توانند وسط آشفتگی جنگ هم به طور غریزی با دقت و ظرافت عمل کنند. این سطح شدید آموزش ها و تمرین ها سربازان را برای انجام وظیفهشان کاملا آماده می کند، حتی در شرایط وجود خطر مرگ حتمی. در حال حاضر ممکن است اوضاعتان اینقدر خطرناک نباشد، ولی اگر رویه‌های مناسب را در برنامه‌تان نگنجانید، پیامدهای این گونه زندگی کردن می تواند سخت و غیر قابل کنترل باشند. ایجاد رویه‌ای از کارهای منظم روزانه و قابل پیش بینی شما را برای پیروزی در میدان نبرد زندگی آماده می کند. گلف باز افسانه‌ای جک نیکلاس به دلیل رویه پیش از ضربه هایش معروف بود. او به یک نوع حرکت پایبند بود و قبل از هر ضربه انجامش میداد. مجموعه از رویه های ذهنی و جسمی که او را برای ضربه زدن متمرکز و آماده می کرد، جک از پشت توپ شروع می کرد و بعد 1 یا 2 نقطه بین توپ و هدف اصلی را انتخاب می کرد. همانطور که در اطراف قدم می زد و به توپ نزدیک می شد، چوب گلفش را با هدف میانیش همخط می کرد. پاهایش را در موقعیت قرار نمی داد مگر اینکه احساس می کرد کاملا برای ضربه زدن آماده است. بعد حالت خاصی به خودش می گرفت. چوب گلف را عقب و جلو می برد
و به هدف اصلی، هدف میانی و چوب گلفش نگاه میکرد و این کار را تکرار میکرد. فقط بعد از انجام همه این مراحل بود که به توپ ضربه میزد. یک روانشناس در یکی از مهمترین مسابقات لیگ زمان بین بیرون آوردن چوب گلف از کیف و ضربه زدن به توپ نیکولاس را اندازه‌گیری و ثبت کرد. حدس میزنید چه شد؟ به ظاهر در هر ضربه زمانبندی رویه جک بیش از 1 ثانیه تفاوت نداشت. شگفت انگیز است. همان روانشناس گرگ نورمن را در شکست تلخش در مسابقات مسترز سال 1996 ارزیابی کرد. همانطور که مسابقه جلوتر می رفت، رویه قبل از ضربه هایش سریع و سریعتر می شد. این تغییر رویه او ریتم رفتار و ثباتش را کم می کرد و او هرگز نمی توانست تکانش لازم را به دست آورد. وقتی نورمن رویه‌اش را عوض کرد، عملکردش غیر قابل پیش بینی و نتایجش بی‌ثبات و نامنظم شد. بازیکنان راگبی هم برای رویه‌های پیش از ضربه‌هایشان اهمیت زیادی قائل هستند، چون به آنها اجازه می‌دهد تا با هزاران باری که در گذشته این کار را انجام داده‌اند هماهنگ شوند. قابل پیش بینی است که بدون این رویه‌های قبل از ضربه عملکردشان زیر فشار زمانی تا حد زیادی کم می‌شود. خلبان‌ها هم باید همیشه چکلیست پیش از پروازشان را کامل کنترل کنند. این حتی شامل وقتی است که هزاران ساعت گزارش پرواز پر کرده‌اند و هواپیما هم با عملکرد عالی از مقصد قبلی رسیده است. در این شرایط هم باز باید بدون استثنا چکلیست قبل از پرواز را کنترل کنند. این کار نه تنها هواپیما را آماده می کند، بلکه مهمتر از آن روی خلبان متمرکز می شود و او را برای عملکرد آتی آماده می کند. همه آدم‌های موفق و صاحبان کسب و کار که با آنها همکاری کردم، علاوه بر عادتهای خوب برای انجام کارهای منظم روزانهشان، رویه‌هایی را به وجود آوردند. این تنها راهی است که هر یک از ما می توانیم به طور پیش بینی پذیری رفتارمان را تنظیم و کنترل کنیم. راه دیگری برای این کار وجود ندارد. یک رویه روزانه که بر اساس عادتهای خوب و کارهای منظم بنا شده است. چیزی است که موفق ترین افراد را از بقیه جدا می کند. رویه ها فوق العاده قوی هستند. برای ایجاد رویه‌های مفید و مؤثر، اول باید تصمیم بگیرید می‌خواهید چه رفتارها و عادتهایی را در خودتان نهادینه کنید. چند لحظه وقت بگذارید و اهدافتان را از فصل 3 مرور و بررسی کنید که این شامل رفتارهایی هم می‌شود که می‌خواهید اضافه یا کم کنید. حالا نوبت شماست تا به یک جک نیکولاس تبدیل شوید و بهترین رویه‌های پیش از ضربه‌تان را پیدا کنید. درباره جزئیاتی هم که نیاز دارید آگاهانه عمل کنید، به محض اینکه آن رویه را ایجاد کردید، مثلا یک رویه صبحگاهی، می‌خواهم تا اطلاع ثانوی آن را به طور کامل انجام دهم. وقتی از خواب بیدار شدید بدون هیچ حرف و حدیثی انجامش دهید. اگر کسی یا چیزی مانعتان شد دوباره از اول شروع کنید و ارادهتان را برای انجام آن کار قوی کنید. پشتیبانی از روزهایتان. اگر می‌خواهید با تلاش‌هایتان به موفقیت‌هایی در سطح جهانی برسید، کلیدش این است که عملکردتان را حول رویه‌ای در سطح جهانی بنا کنید. پیش بینی یا کنترل چیزی که ممکن است در وسط روز کاری برایتان پیش بیاید میتواند سخت و حتی بیهوده باشد، ولی تقریبا همیشه میتوانید شیوه آغاز کردن روزتان یا به پایان رساندنش را کنترل کنید. من برای هر دوی آنها رویه‌هایی دارم. در اینجا جنبه‌های متفاوتی از هر کدامشان را با شما در میان می‌گذارم.
تا هم ایده هایی به شما داده باشم و هم به شما کمک کنم تا قدرت و اهمیت ایجاد رفتارهای جدیدتان به صورت رویه های منظم را بهتر درک کنید. من اول اهدافم را در ذهنم مجسم می کنم و بعد رفتارها و رویه هایم را بر اساس آنها طراحی می کنم. شاید با به اشتراک گذاشتن بعضی از چیزهایی که برای من عملی و مؤثر هستند با استراتژی های آشنا شوید که دوست دارید امتحانشان کنید. بیدار شوید و بدرخشید. رویه صبحگاهی من مثل آماده سازی قبل از ضربه جک نیکولاس است و من را برای کل روز آماده می کند، چون هر صبح انجامش می دهم. در ذهنم حک شده است و لازم نیست درباره‌اش فکر کنم. آیفون من ساعت 5 صبح بعضی وقتها 5:30 زنگ می زند و من دکمه یادآوری را می زنم. بعد می دانم که 8 دقیقه وقت دارم. چرا 8 دقیقه؟ نمیدانم. از استیو جابز بپرسید. او آیفون را اینطوری برنامه ریزی کرده. در طول آن 8 دقیقه 3 کار انجام می دهم. اول به تمام چیزهایی فکر می کنم که قدردانشان هستم. می دانم که باید ذهنم را برای فراوانی آماده کنم. وقتی روزتان را با احساس سپاسگزاری برای چیزهایی که دارید شروع می کنید، نگاه، رفتار و پاسخ جهان به شما خیلی متفاوت خواهد بود. دوم، کاری را انجام می دهم که به نظر کمی عجیب می آید. هر روز به یک شخص ابراز محبت می کنم. تنها راه جلب عشق و محبت دوست داشتن دیگران است. یکی از چیزهایی که من خیلی بیشتر می خواهم عشق و دوست داشتن است. من با فکر کردن به یک نفر، هر کسی می تواند باشد، دوست، فامیل، همکار و غیره، خیلی مهم نیست، به او عشق و محبت می دهم و بعد با تجسم تمام چیزهای خوبی که برایش آرزو کرده ام عشق و محبتم را به سویش می فرستم. بعضی ها به این کار دعا می گویند، اما من به آن می گویم نامه عاشقانه ذهنی. سوم، درباره هدف شماره یک زندگیم فکر می کنم و 3 کاری را انجام می دهم که همین امروز می توانم برای نزدیک شدن به آن انجام دهم. موقع نوشتن این مطلب هدف شماره 1 من عمیق‌تر کردن عشق و صمیمیت در زندگی زناشوییم است. هر روز صبح 3 کاری را برنامه ریزی می کنم که می توانم با انجامشان اطمینان پیدا کنم که همسرم احساس عشق، احترام و زیبایی می کند. وقتی از خواب بیدار می شوم قهوه سازم را روشن می کنم و در حالی که قهوه دم می کشد حدود 10 دقیقه حرکات کششی می کنم. حرکاتی که از برنامه دکتر اوز انتخاب کردم. فهمیدم تنها راهی که می توانم با آن حرکات کششی را در زندگیم بیشتر بگنجانم تبدیلشان به یک رویه است. من مجبور بودم تا این کار را در جایی از برنامه بگنجانم و زمان دم کشیدن قهوه بهترین زمان ممکن بود. بعد از انجام حرکات کششی 1 فنجان قهوه می ریزم و روی صندلی راحتی چرمیم می نشینم. بعد زنگ آیفونم را برای 30 دقیقه بعد تنظیم می کنم، نه بیشتر نه کمتر، و مطلبی مثبت و آموزشی می خوانم. وقتی موبایلم زنگ زد مهمترین پروژه‌ام را بر می دارم و به مدت 1 ساعت با تمرکز کامل و بدون حواس پرتی روی آن کار می کنم. توجه دارید که هنوز ایمیل هایم را نخواندم. بعد از آن هر صبح رأس ساعت 7 سراغ چیزی می روم که به آن مأموریت بازبینی می گویم. من یک مجموعه اهداف تکرار شونده در تقویم روزانه ام دارم که هر روز 15 دقیقه را به تنظیم مجددشان اختصاص می دهم. در این زمان است که 3 هدف اصلی 1 ساله، 5 ساله، اهداف کلیدی آن فصل سال و اهداف اصلی هفتگی و ماهانه ام را بررسی می کنم.
بعد در مهمترین بخش آن مأموریت بازبینی 3 مورد از مهمترین و با ارزشترین اولویت‌های آن روزم را مرور یا تنظیم می‌کنم. یعنی از خودم میپرسم اگر امروز فقط همین 3 کار را انجام دهم کدام کارها هستند که بیشترین و بهترین نتایج را در نزدیک شدن من به اهداف بزرگم به وجود می آورند. فقط بعد از آن است که ایمیلم را باز می کنم و مجموعی از وظایف و مأموریت ها را برای بقیه اعضای گروهم می فرستم تا در آن روز پیگیری کنند. بعد سریع صندوق ایمیلم را می بندم و می گردم سراغ مهمترین و با ارزشترین اولویت های آن روزم. بقیه روز می تواند میلیون ها شکل متفاوت داشته باشد، ولی تا زمانی که رویه صبحگاهیم را به دقت انجام دهم بیشتر رفتارهای منظم کلیدیم انجام می شوند. یعنی نسبت به آن که هر روزم را بدون برنامه یا حتی بدتر از آن با مجموعه از عادتهای بد شروع کنم کاملا آماده می شوم تا کارهایم را در بالاترین سطح ممکن انجام دهم. رویاهای شیرین. عصرها دوست دارم که جمع بندی کنم. این کاری است که از جوانی و پیش خدمتی در رستوران یاد گرفتم. قبل از آنکه به خانه برگردیم باید تمام رسیدها، قبض، کارت‌های اعتباری و پول‌های نقد را جمع می‌کردیم. همه حساب و کتاب‌ها باید درست و دقیق می‌بود وگرنه مشکل بزرگی به وجود می‌آمد. خیلی مهم است که عملکرد هر روزتان را جمع بندی کنید. در مقایسه با برنامه آن روزتان اوضاع چطور پیش رفته است؟ چه کارهایی را لازم است به برنامه‌های فردا منتقل کنید؟ بر اساس اتفاقات آن روز لازم است چه چیز دیگری را به برنامه فردا اضافه کنید؟ چه کاری دیگر مهم نیست و باید حذف شود؟ به علاوه من دوست دارم هر ایده یا بینش جدیدی را که در طول روز کسب کرده ام در دفتر وقایع روزانه‌ام ثبت کنم. تا حالا بیش از 40 دفتر وقایع روزانه از ایده ها، بینش ها و استراتژی های باور نکردنی و شگفت‌انگیز جمع کردم. سرانجام قبل از رفتن به رخت خواب حداقل 10 صفحه از یک کتاب الهام بخش را می‌خوانم. می‌دانم که ذهن انسان پردازش آخرین اطلاعات مصرف شده پیش از خواب را ادامه می‌دهد. بنابراین می‌خواهم برای پیشرفت و پیشبرد اهداف و آرزوهایم توجهم را روی چیزی مفید و سازنده متمرکز کنم. به همین سادگی اتفاقات بد خیلی زیادی ممکن است در طول روز رخ دهند، ولی چون پشتیبان‌های ذهنیم را کنترل می‌کنم می‌دانم که همیشه روزهایم را با تمام قوا شروع و تمام می‌کنم. ایجاد تغییرات برای بهبود بخشیدن. هر از گاهی رویه هایم را متوقف می کنم. در غیر این صورت زندگی راکد و غیر جذاب می شود. یک مثال سادهش کار کردن با وزن است. وقتی برای مدتی در یک زمان ثابت و به یک روش مشابه و تکراری بدنسازی می کنم بدنم نمایش نتایج مرکب را متوقف می کند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.